و همون اتفاقی که برای موسا پیش آمد، همون اتفاقی که برای یوشع پیش اومد، همون اتفاقی که برای مردان خدا و زنان ایمان در کتاب مقدس در ملاقات با خدا پیش اومد، برای من و شما پیش میاد و اون کمک ما خواهد کرد که ما تقدیس بشیم. و اون موقع میبینیم خدا رو شکر برای موعظه ها، خدا رو شکر برای پرستش ها، خدا رو شکر برای ادبیات مسیحی. اما آنچه را که باعث تبدیل من میشه، ملاقات هر روزه من با خدا خواهد بود. تو را یا رب به این قلب شکسته و از اندوهی که در قلبم نشسته، تو را خوانم به رسم عشق بازی، به فریادم برس. یارم تو هستی و تو هستی که قوت من خواهی بود و من را یاری خواهی کرد. دیگه اونجا با خدا من بیزینس نمی کنم، از روش‌های انسانی استفاده نمی‌کنم. فکر نمی‌کنم باید روی زمین چند کیلومتر بخزم یا از ایران تا مکه و کربلا پیاده برم، تا فلان امامزاده پیاده برم، هزار دفعه صلوات بفرستم، ورد بخونم تا خدا عاشق من باشه، تا خدا گناه منو ببخشه، گاو و گوسفند بکشم تا خدا عاشق من باشه و من رو ببخشه. خدا عاشق من هست. درک میکنم خدا منو دوست داره. از طریقهای انسانی و مذهبی خودم رو به خدا وصل نمیکنم، به طریق خود مسیح من به خدا وصل خواهم شد، طریقی که ازش میاموزم در حضورش، نه به طریق دیگه. ما شاید طریقامون تو این دنیا به درد بخوره، برای اینکه شماها صلح کنید با دوستانتون، حتی با همسرتون، اما این طریقها رابطه شما و خدا نخواهد بود. هوشیار باشید، اون چیزی که روی زمین تجربه میکنیم توی رابطه همون هرگز اینو نمیتونیم با خدا به کار بگیریم. زن و شوهری که بعد از مدت ها زندگی از هم جدا میشن و طلاق میگیرن، همون شب اول مرد وقتی میره توی خونه میبینه چقدر تنهاست و یه کمی فکر میکنه و میبینه وجودش پر از غم و اندوه شد، زنگ میزنه به زنش و میگه من اشتباه کردم، من واقعا پشیمونم از اینکه تو رو طلاق دادم، اگه میشه دوباره برگرد. زنم میگه ببین یه لیوان اونجا هستش. میگه آره، یه لیوان آب خوردن. میگه اینو بنداز محکم زن. میگه باش. اونم میندازه محکم زن. میگه هر زمانی که تونستی تیکه تیکه این لیوان شکسته رو به هم بچسبونی، من و تو هم به هم میچسبیم. میگه آخه این لیوان استیل بود، اصلا خورد نشد. و زنم میگه دست تو، الان بلند میشم میام. ما با این طریقا به حضور خدا نمیتونیم. طریقت رو بذار در قدوسیت خدا کاملا آشکار بشه.